آلپرین چیکار کردی؟ خدا جان آلپرین تو چیکار کردی؟ آلپرین سیلو رو از دستت پرتو یک طرفش آلپرین ایستو با تو میگویم سیلو رو پرتو آلپرین ایستو میگویم با کی میگویم ایستو آلپرین درو کشو آلپرین درو بخیام نکن کشو درو نمیکشم روید از اینجا درو درو کشو قهرمان نیاد ایستید کودک رو نترسونید کوری کردش رو خودش نمیدوند آلپرین جو درو کشو همه در خانه آلپرین درو کشو راه رو خالی کنید همه این طلبه ها رو به بیرون برارید تمام نیست شدید اگر در تلویزیون نشان دهند چیکار میکنیم نوربانو زود به پدرت خبر رسان تنها او میتواند این فاجعه را حل کند سردارم این باران خدا میداند باز چند نفر دیگر را مثل اولش سلاح داده گرفتاری بلا کرده باشد انشالله اومش را قپیده و سراغی در کاریش میاندازیم انشالله از این باز نصحه دارید الو دادا آلپرین دخترم چی شد؟ چرا گره میکنی؟ آلپرین یک کار کرد دادا خدایا قهرم را نهار چیکار کرد؟ آخر زودتر فهمون به من خیلی کارهای بد شد دادا جان زود با مکتب اومدنتون لازم میلش حاضر میروم چی شد سردارم؟ به خدا نفهمیدم لیکن با آلپرین کیمچخیل یک واقع روی داده است میرویم سردارم رفتیم مرحمت با اشتیاییتون الو خالای هنر من سودا سلام دخترم چی شد؟ زود به مکتب اومدنتون لازم سری آلپرین در بالامون در بلا گفتی؟ باز چی کار کرد؟ با مکتب سلاح آورده است سلاح؟ نه باز چی؟ با من گوش کن اگر شوخی باشد شب ادبش رو میدهم با خدا شوخی نیست در دست آلپرین سلاحی اصلی است در حجت خونه یک بچه رو پرون همه مکتب در تشویشند زودتر بیاید تو اینجا است پا آلپرین در مکتب تیر پرونده است من میروم دیروز خیر خدایا چنر پسرم چشمانت رو کشو خدا یاری تجری در کجا ماند پسرم التماس آلپرین درو کشو اکنون هیچ چیز نمیشود با تو آلپرین کشو آخر التماس اکنون کشو درو من چیکار کنم کشو درو آلپرین آخر کشو درو کشو در جو کشو درو اکنون چیکار میکنم مادرم مرا میکشد آلپرین پدرم باشد آلپرین اوفه انشالله خبردار نمیشود خدایا التجا میکنم مرا خلاص کن آلپرین در رو کشو سلام در رو کشو میگویم آلپرین در رو کشو مدیریت هم تمام شد اکنون مرا انیق از کار پیش میکنه آلپرین در رو کشو روید از اینجا گفتم نجیب چی شد؟ نمیدانم زنک حاضر میفهمید مشاو چی گپ شد؟ آلپرین به مکتب سلاح آورده چنه رو در حجت خونه پروند حاضر باید در کجاست؟ آلپرین خود را در خونه معلمون قلف کرده است در رو کشو میگویم هرچند میگویم در رو نمیکشوید داخل است؟ چی شد دخترم؟ آلپرین سلاح را از کجا یافته است؟ ایو چند نمیدونم راستی نمیدونم آلپرین اکنون از هیچ چیز ترسیدنت لازم نیست پدرت در اینجاست کشو در رو پسرم چقدر باز در آنجا پنهان میشوی برو اکنون آلپرین مرا میشنوی دادا شما هستی دادا البته منم پسرم کشو اکنون در رو نگاه کن هممون در فکر تو هستیم
از من خیلی رنجیده. مادرم مرا زند چی؟ نقص میدانی که به سرت چی میآید در رخشو. آرام شوید شما چیکار میکنید؟ زنر کمی آرام شو. کسی تو رو نمیرنجاند. من در اینجا باشم کسی تو رو نمیرنجاند. وعده میدهید؟ البته. اکنون در رخ شو. الپرین پسرم شو اکنون در رو. چه؟ تیرانداز؟ خیلی بد. حاضر آتش بس اعلام میکنیم. فهمیدی؟ به نزد که اومدم سلاح رو به من میدی. میشود؟ مایلش. تمام گذشت. الپرین میکشم تو رو. سناک چیکار میکنی؟ بچه ها راه دهید. پسرم جونی من. چنر پسرم چشمت رو شو. پسرم با تو چی شد؟ جونی من. الپرین رو پرم با سلاحش پرم. پرم. وای پسرم. چی شده است؟ پسرم. نترسید زخمی نیست. هیچ چیز نشده است. فقط از ترس بیهوش شده است. آچه با من چی شد؟ هزارها بار شکر پسرم. خوب هستی. نترس. هیچ چیز نشده است. الپرین با سوی من تیر پرم. چیزی نشده است لیکن باید به بیمارخانه بریم. در زیر نظارت میگیریم. نه به بیمارخانه نمیرویم. خیس پسرم به خانه میرویم. خیس. دادا جون. رفتیم همه به دست. رفتیم بچه ها. رفتیم. انشالله با کسی چیزی نشده باشد. چی کار کردم من؟ اگر یکان چی شود چی؟ در کجا بودی؟ دیر کردی آخر. انا آمدم ترکیدی؟ من نترکیدم لیکن سلاح ترکید. چرا ترکید؟ سلاح رو به دختر دادم. برادرش یافته به مکتب برده است. در باغچه می ایستادم که بم سلاح ترکید. نه بعد چیکار کردی؟ چیکار میکردم؟ زود گریختم. اگر با بچه یگان شده باشد، اگر مرده باشد چی؟ زبانت خونده گزد. باز چی میشد نمیدونم. هیچ چیز نمیدونم. اکنون سرت رو در بالا موندی. من به تو نگفته بودم سلاح رو نگیر نگفته بودم. مایلش خی گرفتی به نزد سردار نجیب رو نگفته بودم. من هم به تو نگفته بودم که مثل فیته ویرانه یک چیز رو تکرار کردم نیستی. غفصک من چیکار کنم؟ این مراتبه دیگر راه نیست اکا. مثل مر رفته سلاح رو از من است بگو. البته از بیرون غزل خوندن آسان. تو رو نیو مرا محکم میکنن. خری مردگی از گرگ نمیترسد. چرا میترسی؟ یعنی مردم همین طور نی؟ معلوم است. مگر مثل ارواح میگردی؟
شو از پیشم اول خونه رویم در اونجا به تو نشان میدیم چند کنج داشتنی دنیا رو توی الپرین قاتلینو با کار میکشم تو رو ببخشید نمیخواست لیکن خطا گذشت این خیلی میشود مگر قریب که پسرم رو میکشت اینجا صحرا نیست با مکتب همین روان میکنند گوش کن ایزان دهانت رو پوش بخشش پرسیدم که حاضر قهرم رو از تو نگیرم ای باز تپا لیکن شما هم ببخشید خیر خطا از ما گذشت ببخشید باز پلیس هستی حیفی تو دولت رو به تو بر اینها باور کرده دادند اگر شما همین خیل باشید به خدا که چیزی که گویی حق به جانب توست بچه های مردم را از راه بد میگردانیم گفته از بچه های خودمان بیخبر موندیم این گناه نه تنها کودکان از ما هم هست ایستا هنوز تمام نشده است این کار باز سود دارد جوابگری دارد یا رفتیم زنک تو رو کشتم جان برو اکنون مرا نکشتی جوف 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 ماما خم خیل میکنی برو مردی کو برو من دیگر با تو بازی نمیکنم من با تو قریم اوه پیرانو اومد سلام شیرینکی من مادر درد کن دینه در تلویزیون دیدم بسیار خوش رو دیدی تو هم که کلان شدی البته زیبا میشوی سلام کیروز سلام رانا جون بیایید خوش آمدید خالای خدیجه رو به خونه‌شون میبردم از اینجا میگذشتیم گفتم یک درایم بسیار کاری خوب کردید دخترم چرا تو ایستادی کنی به مهمانان یگان نوشابه بیار مالش برایت چی شد رانا بد نقل میکنم اپای هنر کجایم نپرس از مکتب زنگ زدند الپرین باز بیعقلی کرده است با سلاح پران دست میگویم خدای توبه با سلاح الپرین نمیرسید حاضر در کجایند به خانهشان رفتند وای وای به دانشجویان بس نبود که اکنون به مکتب بچه ها سلاح میدهند یگان نافهمی شدگیست به خدا انشالله خاله از پسری شما یگان خبر هست؟ نه دخترم در خانه تلفن زنگ زند دلم میزند یگان خبری بد میشنوم گفته انشالله پیدا میشود زخم نشوید انشالله هر وقتی که نیازی تلفن کند البته از فلاکت خبر میدهد با خدا که همین خیال است سرکمیسر التماس یک بار خبر خوش رسان فقط شما خبر میرسانی باز چی فلاکت یک جوان تقریبا 20 ساله از نزدیک 2 مرتبه پراندنش معلوم است که با فرمان کشتن آدمان خودشون کرد کی است این بچه یگان حجت ندارد اکنون دینکا و پای انگشتش رو انتظار میشیم که معلوم گردد خدایا این اولش است چیکار سرکمیسر شما او رو میشناسید من اکنون به خاله خدیجه چی میگویم تشکر دخترکم آفرین کلام شوی غم نخورید خاله جان پلیس های ما پسرتان رو البته میامد انشالله شین دخترم زیبا دخترم لبا یگید رانا خاله خدیجه در نزد تو است بله گوش کن چیزی که میگویم التماس کسی نفهمد مایل شربت رو خودت تیار کردی یعنی پیدا کردید بله براستی ما هم حاضر که در باره اولش گپ میزدیم
افسوس که این طور نیرانو متاسفانه جنایتکاران او را پیش از ما پیدا کردند. ما جسد اولش را پیدا کردیم. نخواد. آفرین دخترم بامزه. نوشی جانتون خاله جان. دستشویی در کجاست؟ دخترم تو به خدیجه اسرا تو به خدیجه خاله جای دستشویی رو نشوندی؟ به این طرف خاله جان. با تو چی شد رانو؟ در جنگل جسدی اولش رو پیدا کردند. چی؟ کشته شده است. من اکنون با این زنی بیچاره چی خل میگویم؟ آفرین. حالا هم ایستاده ای؟ بله ایستادم. خاله خدیجه با شما یک گپ رو گفتنیم. گپ زن دخترم. گذشته شینید. نه این خیلی نمی شود. کنی هر دویتون به اتاقهایتون. نه استید. شینید یکدم با سودیالی جواب نداده کجا می روید؟ شینید یکدم. اول از تو شروع میکنیم رفیق الپرین. گپ زن کنی؟ این سلاح را از کجا گرفتی؟ از باغچه. چی میگویی شنیده نمیشود؟ آوازت را بلندتر برار. از باغچه یافتم. از باغچه ما؟ بله. کنی با من نشان ده. انیقترش از کجا یافتی؟ زود باش. دخترم گپ زن چی شد؟ از اولش یگون خبر است. خاله خدیجه نمیدونم چی خل گویم با امنیت رویم بهتر است. خاله خدیجه با شما چی شد؟ خاله خدیجه من از همین جا یافتم سلاح را. این از کجا پیدا شد؟ سرم گرنگ می شود. گویا باغچه و بازار است اینجا. سگ می براید، سلاح می براید. یک دقیقه خاموش بوده میتوانی؟ سوال و جواب میکنیم، دخلدار نشو. این سگ رو تو آوردی؟ بله. از مکتب برمیگشتم دیدم تنها. از خنکی میلرزید گرفتم آوردم. خوراک دادم. سلاح هم در اینجا بود. بالاتر پیچانیدگی. کی در اینجا سلاح رو من دست نباشد؟ نمیدونم. چه نمیدونی؟ سلاح رو گرفته میتوانی، برانده میتوانی. از کجا به اینجا آمده است نمیدونی؟ تو چی تو هم نمیدونی؟ دخترم با پدرت جواب ته، زبانت را خوردی مگر؟ رفت پسرم، در جوانی رفت. کشتن پسرم رو. همدردی ما رو قبول کنید خاله جان. ما هم خیلی زیق شدیم، نمیدونیم با شما چی گوییم. دخترم از تو
باز یک چیز خواهش کنم. التماس مرا به نزد پسرم بر. باری آخرین پسرم را بینم. خودتون رو به دست گیرید. خدایا به این زن صبر جمیل ده. دخترم به تو میگویم نمیشنوی؟ این سلاح از کجا آمد؟ من نمیدونم دادا. من یگون سلاح رو ندیدم. نوربانو از من پنهان نکن. نباشد یک روز معلوم میشود. انا بد میبینید. یا خدایا من هیچ چیز رو پنهان نکردم. من از هیچ چیز خبر ندارم. پسرم من به تو چند مرتبه گفته بودم وقتی به نظرم آمدم به تو نگفته بودم که بازیچه نیست؟ گفته بوده. با این شوخی کردن نمیشد نگفتم مگر؟ گفته باشم چرا از باغچه سلاح میابی به من نمیگویی؟ چرا؟ چنردای مرا مسخره میکرد. تو سلاح را بینی در ایزا تر میکنی میگفت. من برای نترسیدنم را اثبات کردن مردیم را نشان دادم. پسرم مردی با سلاح و موش نمیشود، با دل و جان میشود. احوالت را بین، مثل گربه را کج کرده ای. همین است مردی، بگو. کسی که دل و جان ندارد با سلاح مردیش نشان میدهد. از مردی خود شبه داشته باشد سلاح میبردارد. داداش ما سلاح دارید کو؟ پسرم من در وظیفه هستم. سلاح را به من دولت داده است. کسی که خود را محافظت کرده نمیتواند ما محافظت کنیم گفته، نه برای بازی. زنک این را در اتاقش محکم میکنی. به اجازت من نه خوراک میخورد و نه قدم میماند، حتی نفس هم نمیکشد. از تو همش رو میپرسم. مایلش نجیب. تو باشی خانم نوربانو، تو هم همینطور. من چیکار کردم دادا؟ برادرت با سلاح به مکتب میرود، بچه پراست میپراند، تو حتی خبردار نیستی. همین خلاپه میشوی. هر دیتان زود به اتاقایتان. زود بچه ها. زیاد داد زدم چی؟ سزایش همین. بگذار فهمد. اگر بابای بچه یگان گپ میشو چی؟ فرزند همین بوده است. بودنش یک دولت، نبودنش دردی دیگر. قهرمان رو نشون میدیم که پسرمون آدم شود. همش همین. به این جوان مرگ نگاه کن نیازی. برای تو از 100 حادثه یک تاش باشد، برای من در جوان باز یک بسته کلان پرونده. احوال مادرش را ببین. آتش هر جا که افتد میسوزد. همیشه از شراره علنگه برمیخیزد نیازی و جنایت های نو سر میزنند. نجیب سردار میگویند که ما باید آتش نشان و بلاگردان باشیم و به دردها درمان شویم. نباشد از دست این سیاهکاران باز چقدر اولش ها نابود می شود. راست میگه سرکمیسر. اگر این وحشت رو باز داریم مادران گریان کمتر می شوند.
چقدر ما برای انسان ها کار خوب میکنیم. ما هم اگر غم این مادران را فراموش کنیم از آن سیاهکاران چی فرق داریم؟ اگر ما به درد و به حس و به تفاوت میشدیم در این وظیفه کار نکردیم نیازی. خدای خدیجه آخر خودت آبرو با دست گیره. خدای خدیجه خدای خدیجه ایستا. چی شد؟ دهان کهنه و گپای نو؟ فرمان همین خیر. در وقت فرامدن میگیری. تماشابینان محترم، جسد نماینده تشکیلات غیر رسمی اولش توشکین را در جنگل بیعقلها. کابد شما با این عقلتان نوگی بینیتان را هم پیدا کرده نمیتوانید. مورند هم نمیابند. عکس شخصی رو که در اکران میبینید توران بازبیگ با لقبی بارون میباشد. او دانشجویان را فریب داده و تشکیلات سیاهکاران شامل کرده است. کارمندان امنیت به همه جنایت‌ها او را گناهکار کرده الحال جستجو دارند. نگاه کن، شهرتت به همه جا پنج شده است. زنی بلاانگیز. زود حل میکنم آقای کبوتر. اگر این زن نشان دادن این برنامه را قطع نکند وعده میدهم که او را میکشم. پدران و مادران، از شما خواهش داریم که به فرزندان خود اهمیت داده محبت صمیمی نشان دهید، چون که فرزندان به مهر و محبت والدین به وایه رسیده زود به دام آنها میافتند. برآمدیم. تشکر رانو، خیلی خوب. به شما هم تشکر. رانو خون، یک از بیست به شما زنگ میزنه. تشکر جانکم. بله من رانو. رانای برنای کسی که نباشی، یعنی عقلت ندار آمد. به من گوش کن، آمد استودیو را بر سرت چپه میکنم. مرحمت بیا به سرم چپه کن اگر توانی. تو اکنون مرده ای، میفهمی مرده ای. فراموش کرده ای که من خبرنگارم. اگر میمردم خبردار میشدم. شب خوش. میکشم. با اجازت آقای کبوتر زود این کار را حل میکنم. در را گشایید. اگر خواهی تو را برده رسانند. چه لازم آقای کبوتر؟ من با تاکسی میروم. گوش کن باران، نمیخواهم به سرت یگان حادثه آید. در راه میتواند پلیس ها باشند. بگذار تو را برند. رو به ماشین شین.
خوش آمدید. چی شد رانو؟ برنامه داری مگر راننده مخصوص گرفتی؟ تو با نزدیکی ما رو تماما نمیشناسی. نه کیروس، بعد از حادثه شبی گذشته نجیب سردار به من محافظتگر دادند. آها، یعنی محافظتگری مخصوص. خیری، باز دیر نشود. در این وقت باید در خونت باشی. کودکانت انتظارند. چه خیل کودک، من بیزن هستم. هم من به سردار راجی وعده دادم، تنها نمیگذارم. آخر چند پیش تهدیدت کردن. چی؟ تهدید؟ از کی؟ مهم نیست. فرمودم رو پختی؟ بله پختم. کنی یک مزهش رو بین. چی بیمزه؟ خوب خیلی خوب. رفتیم. از هیچ خبردار نبودم. با خدا اکا. حاضر خبردار شدی. شاهد در کار نه. در وقتی فرامدن میگیری. یعنی آقای کبوتر فرمانی مرگمان را امضا کرده است. چی کار میکنیم؟ فرمان از کبوتر باشد، کوه از باران است. اپای رانو هم اومد. حاضر آنها بازی کردن میخندن، من باشم مینویسم. این خیلی جذاب میشه از مکار. 10,000 بلچخه مینویسم. 9,257 بار شد. باقی مونده است 9,743. این خیلی نمیشد الپرین. اقلت و کار فرمو. راه آسانش را یاب. شکر خدا که به کودک هیچ چیز نشده است. باز مادری کودک چقدر به ما تهدید کرد. چی گپ‌هایی نگفت. چیکار کند زنک؟ تو میبودی همین خیلی نمیکردی مگر؟ شکر گویم که این کار را درست نکردند. میتوانستند باز دعوا هم کنند. اگر آنها پافشاری میکردند زمستان را با علمان در حبس میگذراندیم. خدا نگه دارد نجیب. میتوانند دعوا کنند. میتوانند زنک، میتوانند چرا نکنند. همان وقت نمیگوییم اگر فرزندهایتان را صاحب شوید. پدر و مادران با دقت باشید تا اینکه این حادثه ها روی ندهند.
ана мо ба ҳамин ҳол афтодем, худамон ба ҳамин ҳол афтодем. кӯдак калон кардан чӣ қадар имтиҳони калон будааст. ҳамин тарзанак дар зиндагӣ ҳеҷ касро аз пасаш гап задан лозим нест. хатои кардаро ба кӯдак фаҳмондан дар набошад гапи гуфтаат бар сари худат меояд. наҷибака набошад силоҳро аз куҷо пайдо кардааст? охир ақли кас намерасад. гӯё ақли ман мерасад ки рост дар боғча ёфтам мегӯяд ки партофтааст касе намедонад. худои тавба хайр аниқ кунед, мисли филмҳои полисӣ шудааст. ҳозир дар куҷост? дар утоқаш қулф кардем, ҷазо додем. худам ҳам каме монда буд кафам. чӣ кор кунам? хеле тарсидам. нурбону ба ту чӣ шуд? ҳеҷ чиз нашудааст. бале инҷост, гирсудааст. алло, чӣ кор кардӣ? ҳақиқатро гуфтӣ? як дақиқа. алло, силоҳро ман мондам гуфтӣ ба падарат? чӣ хел мегӯям? алперино ин қадар азоб медиҳад, фаҳмад маро мекушад. чизе ки бошад гуфтанат лозим, ту ҳам шарики гунаҳгорӣ. ташаккури зиёд, ту дӯсти наздикам ҳастӣ. аммо ба назди юсуф рафтан ту маҷбур кардӣ. маҷбур кардам магар? дурӯғ, худат хостӣ. мон ин гапро чӣ кор мекунӣ? паго коре ки яку мекунам, юсуфро ёфтам мепурсам. майлаш, ман ҳам меоям, хеле дар ҳаяҷонам. суда! تو شیرینی آوردم. نه نمیخورم، جزا دارم. پدرم جنگ میکند. من در اینجا میمونم، گرسنه شدی خور. چی کار میکنی؟ هیچ چیز، از بیکاری. با عقل بوده ای؟ خرسان شدم. بس بگیر، با تو تورت آوردم. کسی که خورد مزه کرد. انشالله یاری تجلیل لازم نمی شود. کیروس، تو به درون این چی انداختی؟ خیلی حواسم اومد. سگ حتی نخورده است. کنی؟ کنی گفزن آقای سگ سلاح رو کی به اینجا گذاشت؟ گفزن کنی؟ ها؟ کی گذاشت؟ از تو میپرسم. گفزن آخر. اوه سردارم، شریکی نه پیدا کرده اید. چی شد؟ هیچ نباشد گوش کرده میتواند. کسی که خوراک میدهد با او دوستی پیدا میکند. سردارم، مگر ما دوست نیستیم؟ پسرم، قیاسی تو در این لحظه بیجاست. تو دوستی من هستی. چرا خود را به جای دیگر میگذاری؟ خوش کنی گفزن. یگان نویگری هست؟ اولش رو فهمیدم. دیگر نویگری نیست؟ نیست سردارم، متاسفانه نیست. یگان دلیل پیدا نکردیم. باران رو چی؟ مثل اینکه زمین کف دست او در آمده است. شاید کایها گم شده باشد. امروز این دولت چرا در زیر پا است؟ همه وقت از پشت پدر و مادران، چون که همه‌اش غلامی سگ‌های بورژوا شدند. آزاد بودن ما را، سر برداشتن ما را آنها نمی‌خواهند. آرامی، یک لحظه. برادرم باران، خوش آمدی. خوش باشید. این چه حال است؟ نپرس.
یک شبی پر از خیانت. چی خیل خیانت؟ چه شد؟ نفری که به جای پدر می حسابیدم مرا کشتن میخواست. همه چیزم را به او داده بودم. از یگان گپش نبرآمده بودم. شما را کی یافت؟ کی دعوا را برید؟ من. ما انتظاری توفه بودیم. از گلایمان زیر کردند. وی هم دورویه بوده است. از دستی ما چی کاری که باید میکنین؟ در دستتان چقدر پول دارید؟ مرحمت برادر. بودو نبودم فدای تو شود. بگید. تشکر بچه ها. من لباس هایم را عوض کرده حاضر از اینجا نابود می شوم. این جای ها به شما امانت. اکا الو اکای کبوتر، بارانی خوین اینجا است. میلش چه خیلی که فرمون دادید اجرا میکنین. سردارم پگاه سودتون چر است؟ من همچون شاهد باید اشتراک کنم. البته رو از پشت وی حریف شو. این خیلی آدم ها جزای وزین ترین را سزاوارند. در شاهدی سستی کردن لازم نیست. سلاح را برای تشخیص فنی فرستادیم. کو بینیم چی میبراید؟ آها. انا اکایگی چرا به خانه ندار اومدی؟ سردار رو یک خبر گیرم گفتم اپا. خیر طور چی خیلی بوده است؟ با خمیرش گب نیست لیکن چی معقول نشد؟ نه دفعه آینده به جای سمین آرد اندازی بالازتر می شود. آفرین اکای نجیب. خیر مایلا شبی خوش. خیر شب خیر. من هم با شما میرم. شب خوش سردارم. شب خوش اپا. شبتون خوش. نجیب با الپرین سخت رفتار کردیم. دلم می سوزد. در اتاقش گریه می کرد. چی من میخواستم همین خیل شود زنک؟ اما درخت این حال بودنش باید به نقصان باشد. این هم از دوستداری است. حاضر نگیریم. در آینده بسیار میگیرید. نگاه کن به ناموس. بیرون برا بیرون. نجوبید لعنتی ها. یعنی کبوتر شما رو هم خریده است. چه خیلی که فکر میکردم. من کبوتر چیکار کردید حال کردید؟ تو همه را مثل باران قابل فکر کردی کبوتر سرک. به کجا میگریزی باران؟ در همه جا گوش و چشمم هست. به من گوش کن کبوترک. چی قدری که میخوای از پشتم آدمان جسدی همش را در خلطه انداخته به پاشته به تو روان میکنم. پولی پاشته را خودت میدهی. نسخه نوی مارکس. انقلابچی بیعقل. اولی جناب آفرین. تو اگر خواهی مهندس اتم هم میشوی. تو خیلی هم بچه عهده برویی. این چی است؟ چسبک سیمنت و ببرین. من با تو باوردم این حبها رو خور. رفتم یکی باشد. تشکر. خدا شما روزی شود. خدا شفا ده. شا لعنتی منم اکد باران. چی میخوایی؟ کشا گفتم مجبور نکن که در را شکنم. یک طرف ایستا. من به تو نگفته بودم که دیگر به این خانه برنگرد. درم رو نکوب. نگفته بودم ها؟ کنی با جاقی کثیفت چی شده است؟ پدر عاجلا به من پول لازم. خیلی لازم. جایی رفتنم نیست. نمیفهمی مگر؟ من به تو نگفته بودم که به هر گونه تشکیلات ندارو. بر ضد دولت نبرو. من به مثل تو فرزند ندارم. دفشو از نظرم. فرزند بوده است. سردی پدرم. من چی دادید؟ چیکار کردید؟ نخوردم خوراندم. نپوشیدم پوشاندم. باز چیکار کنم؟ یک طرف ایستا. شیری که به تو هم حرامت بود.
زهرت شود. چه خیل فرزند هستی تو. احتیاج به پول دارم، به پول رفتنم در کار از این جایها. با من گوش کن، با آدم پولدار مانندم مگر نه انگیش داریم نه یک لقمه نان داریم. اگر پول میداشتم فکر میکنیم به تو برای خواهی میلاد میدادم. تو چه ها میگویم؟ احسان تو چی شد؟ دیوانه شدی تو؟ چه خیل پسر هستی تو. نه با پدری پیرت دلت میسوزد نه با مادری بیمارت. در یگان کنج 3 تنگ هم نیست. پول نداریم نیست. تو هم نداری؟ نه خود نداری. همین قدر دارم. اکا آخرین پولی دانشگاه. میفهمی من دیگر پول ندارم. خونده چی کار میکنی؟ دیگر نداری؟ دفشم از نظرم. نباشد پلیس عاشق میزنم. مایلش میروم. بوی لحد میکند اینجا. خدایا با ما یاریدی. خدایا دیروز حادثه‌ای که در مکتب شد همه را به تشویش آورد. گناهگار این حادثه الپرین یلمز می باشد. با مشاورات انتظامی به این قرار آمدیم. هرچند نمیخواهیم لیکن این گناه متاسفانه به جزا نمیماند. مشاورات انتظامی قرار کرد که او را از مکتب بیرانیم. لیکن هم رفتار خوب الپرین و هم سردار نجیب که به دولت خدمت‌های شایان میکند او را 1 هفته از مکتب پیش میکنیم. تشکر زیاد. این گناه تا رفتار خوبش را اثبات کردن در روی خط میماند. اگر نشان دهد که طلبه نمونه است سفید میکنیم. آقای نجیب، قرار مشاورات انتظامی همین است. شما خودتان نستر میدانید سردار. تشکر. ببخشید آقای نجیب. آقای نجیب، فکر میکنم اونقدر جزای سخت نیست. استغفرالله. شما وظیفه‌تان را اجرا کردید. ما هم آدمان قانون هستیم. ما نیز این همه نازکی ها را میفهمیم. برای همه چیز تشکر. بیا با نزد یوسف رویم. ایسو یکدم دادم رود. تمام رفتیم. شنید سودشمانده تونچر چتین موافق نقشت 1 پلیس را شهید کردی. مجبوری آدمان را باز داشتی و از سلاح آتش کشیده آدمان را زخمی کردی. گناهت را قبول میکنی؟ قبول نمیکنم رفیق سودیا. در نقشه‌ام وای دختر را کشتن نبود. ناخست که تیر در آمد. راستی شما شهید شده است میگویید. یعنی جنایت حساب نمیشود. چرا من تو پلیدم نکشتم؟ اینجا جایش نیست. چرا خاموش ایستاده‌ای؟ گپ زن. رفیق سودیا، من باید این نفر را میکشتم. اما خودش ترسیده به پشت زنش پنهان شد. دروغ میگوید جناب سودیا. یکی خاموش. تو چی خیل آدم هستی؟ یک آدم بیگناه را شهید میکنی، باز رو بر رویم ایستاده مثل خر دندانهایت را نشان میدهی. شرم و حیا نداری؟ شما از کجا بر آمدید؟ از آنجایی که تو میداری. چی میگوید او؟ گفتی که پلیسی مخفیم. از کجا سلاح رو گرفتی؟ از پس تو کمی موند که دادرم قاتل میشد. نه جانم، من سلاح رو به برادرت ندادم. باید احتیاط میکردی. چی؟ یعنی من گناهگار هستم؟ تو هم موسیچه بیگناه نیستی. آدم بر این پنهان میکردی. چی خیلی که شما فهمیدید؟ حلیمه غیر چشم داشت پیدا شد. اگر یگان جنایت باشد ما با یگیت همراه گناهکاریم. لعنتی پلید. آرام شوید. نمیبینی او مخصوص قاری تو رو آورده ایستاده است. دوام ده. یگیت، حلیمه چی خیل مرد؟
میکشم من تو پلیدی ناخلاف راست لعنتی از را میکشم اینجا سود است مردانه رفتیم همش رو با دادم نقل میکنم انشالله در حبسخانه میپوسی با من نگاه کن چونان میزنم کی این خیلی باشد رفت گپ زن سلاح از آنی من بود گوی امک نجیب با دخترت نوربانو دروغ گفتم گوی نمیتوانم کار از کار گذشته است این دختر نجیب نوربانو است مگر میبینی تو همش رو با دادم میگویم سلاح رو با دستم نبیره سایس یعقوب داد میگویم با تماشا کن چی میشود مجبور شده باشی رفته گپ زن تو هم با من به حبس میروی تو از من دیده بسیارتر در بلا میمونی بین یوسف امکی نجیب همه امنیت رو از پست میفرستد چی خیل میفرسته دختری دوست داشتهش رو حبس میکند مگر با من افسانه نگوید روید از پیشم ما یکدیگر رو نمیشناسیم بیا رفتیم نوربانو پسرم با این شماره زنگ زن سردار شعبه کمک نجیب یلماز چی شد امک با پلیس ها چیکار داری تو زنگ زن حاضر مرحمت من نجیب یک ثانیه مرحمت امک نجیب چی خیل پسرم او امکی یعقوب چی خیل شما تشکر یک چیز را پرسم دخترت نوربانو در اینجا تو روان کردی نوربانو در کجا در فرم اسبا بله با یوسف دادوای دارد خدایا خبر ندارم اکنون خبر داری خبر دیم گفتم در امان خدا در امان خدا یگید لایق حبس یکم را گردید شکر نامت خدا بگذار تا پوسیدنش در همان سوراخی بماند انشالله به زیارتت می آیم البته برای به تیزی نپوسیدن بدن افلاس و بویناکت همه وقت انتظارم در محبس وقتی که دلگیر شدم توی تو رو به یاد می آرم من هم به مزار برادرت می روم خبری خوش می رسانم انتظار باش اکد به نزدیکی به نزدت می آید می گویم با تو کارم هنوز تمام نشده است چی شد نجیب؟ چرا در خزه بستی؟ کنی گفتم تلویزیون تماشا میکنم خدایا نجیب چی واقعه شد؟ در فرمه چکار داشتی؟ چی خیلی فرمه داده؟ فرمه یکه علی به من دروغ نگو پنهانی در آنجا چکار میکرده؟ چکار کرده است؟ از مکتب گریخته با سوده به فرمه اسبا رفتن آفرین همینش نمیرسید خدایا دادا با سوده به تماشای اسبا رفتیم یگون نیتی بد نداشتیم گوش کن خانم نوربانو دروغگویی را طاقت ندارم در این خانه نباید دروغ گویم نجیب مامورها تو را میپرسند ببخشید سردار فرمان پروکورور است قرار سود آمدیم که الپرین رو بریم چی؟ الپرین رو؟ با کجا میبرید او را؟ به خانه اصلاحاتی با کجا؟ با مؤسسه اصلاحاتی کودکان التماس ما رو هم فهمید نجیب ما هم مثل سردار به امرها اطاعت میکنیم مادام که قرار سود است هیچ کار کرده نمی شود
مرحمت. با کجا داده؟ مورم هم پسرم را نمیدیم. در آنجا چی کار میکند؟ آنجا کجا است؟ حبسخانه. حبسخانه میگویی؟ داده التماس یکان کار کنید. ما رو نگذارید. نجیب کودک رو میبرند. یکان چی بگو؟ ایستاده تماشا میکنی. چی برزید قرار سود برایم؟ بیا آلپرین رفتیم. یک دقیقه ایستید. چی میخواید؟ حلیمه آپات را نگهبان نمیکنی همینطور نه؟ آبت نگاه بین میکنم. ببینید چه خیلی تازه است. آفرین. مرحمت. تشکر. چی شد دخترم؟ چیزی گفتنی هستی؟ التماس مرا ببخش. التماس. چی گفتی آپا؟ دخترم چیزی گفتی؟ همش گناهی من. برادرم رو نبرید. التماس نبرید. وی هنوز خورده است. اپا خانه اصلاحاتی مثل همین پر از کودک است. خودش را بیگانه حس نمیکند. فرمان نمیشد میبردیم مگر. مالاشین خیلی باشد وظیفتون رو اجرا کنید. رفتیم ماشنا. الپرین. نجیب. الپرین. خیر بچه. گناهگارم. باید جزا بینم. نجیب با مدیرت زنگ زن. شاید یکم کار کنم. اونا رو تا حالا نشناخته ای مگر؟ تا حال من کسی را غیر قانونی خلاص نکردم. گناهگار پسری خودم، دختری خودم هم باشد میشنانم. با بیش چشمی هیچ کس رو نگاه نمیکنم. التماس. برید. دادرم. الپرین. دادا. الپرین. خیزوچه. دیگر اگام رو با سلا بازی نمی کنم. دیگر اگام رو با سلا بازی نمی کنم. زنک به من یک ورق و یک قلم بده. چی کار میکنی؟ گفته‌ات را میکنم. و مدیر مکتوب مینویسم. اکنون مرا تنها گذارید. حلیمه اکنون میتوانی آرام بخوابی.
تو در باغ جنت قرار داری. تنچر لعین باشد در حبسخانه ها می بوسد. میدانی تو را از پیشتر بیشتر یاد می کنم. نبودنت وجودم را می سوزاند. اما از دستم هیچ چیز نمی آید. تو را خیلی یاد کردم حلیمه. با آرزوی دیدار در قیامت آرام می خوابم. سلام سردار. مدیر در اتاقش؟ بله سردار. تشکر. درو. خوش آمدین نجیب. کارهای کرده الپرین را شنیدم. هیچ گپ نیه میگذرد. تشکر مدیر. من درباره همین موضوع شما را ناراحت میکنم. چی شد؟ مرحمت. در درونش چی؟ مکتوب برای استعفا. مکتوب برای استعفا؟ از برای من شد. جزای من رو برادرم میکشد. چرا ویسیلو رو گرفتن؟ چرا؟ دخترم نوربانو چی شد؟ از برای من سری الپرین در بلا موند. چرا از برای تو دخترم؟ ویسیلو رو من با آنجا گذاشتم. تو گذاشتی؟ چی ها میگویی نوربانو؟ چرا به استعفا رفتن میخواهی؟ نقل کن. حادثه دیروزه الپرین به مکتب سلاح برده است. بعضی چیزها را از نو فکر میکنم. مثلا؟ این آن معنا را دارد که بعضی کارها را نادرست میکنم. حیات انسانها در دست ما است، یعنی به تشکیلات ما و این دولت ما صاحب میشویم. اما من حتی کودک خودم را صاحب شده نتوانستم. نمیخواهم که با این خطای خود به این تشکیلات ضرر رسانم. برای همین التماس استعفاام را قبول کنید. نجیب یلمز، سردار شعبه مدد نجیب یلمز. نجیب یلمز، ما باوری داشتیم که تو از یگان مشکلی نمیترسی، پس نادرست فکر کرده ایم. محترم مدیر، این کار دیگر است. یک حادثه شاید چشمم را نپوشیده نزدتان می آیم. از کار نمیترسم، از وقت نمیخوام سوء استفاده کنم. اما فرزند دیگر بود است مدیر. انسان از پشت یک کودک محتاج می شود. با این کار آمدن مشکل بود است مدیر. گوش کن سردار نجیب، فرزند چیزی انتخابی نیست، تقدیرمان است. از تقدیر گریخته نمی شود، اما کسب را انتخاب می کنیم. وای هم یک تقدیر، لیکن دیگر خیل. استعفاءت هنوز قبول نگردید. همچون سردارت فرمان می دهم. تو از عهده این کار می برایی. تو این تشکیلات را، این وظیفت را نقض می بینی؟ بله سردار، نقض می بینم. حاضرین استعفایت را قبول کنم، میدانی چی می شود؟ هم نام این وظیفه را بد می کنم و هم بنان آن قاتلان اغواگر روغن می ریزم. کدام قاتل ها؟ خبر نداری؟ سلاحی که در دست الپرین بود جواب سنجشش آمد. با این سلاح نویسنده حبیب شنگالاغلو و ارمن اکپیان را پراندند. یعنی حالتی که دو جنایت کلان دولت را در بر میگیرد در حولی من پیدا کردید. بعد این رو پسرم گرفته به مکتب میرود.
حیران میشوی لیکن درست است. اکنون به وظیفه‌ات برگرد. و آن سلاح چخل در آنجا پیدا شد کافته یاب. این مکتوب استعفاءت را ندیدم نشنیدم. اطاعت مدیر. با اجازت. پلیسی مخفی هم گفت، با من دروغ گفت. تو هم باور کردی. آفرین نوربانو. از کجا دانم چه کی دروغ بوده است؟ خیس زود به نزد پدرت می رویم. همش رو نقل میکنی. او چه التماس خیلی میرنجد. من نروم شما همش رو نقل کنید. گناهی تو خودت گوی. بیا رفتیم. بابا جان سطل ها رو اینجا میگذارم با دقت باشید. گذار یوسف لبای چند مدت است که خاموشی؟ چه در داری گوی آخر؟ هیچ چیز بابا. زبانت یک چیز میگوید آواز دیگر چیز. در داشته باشی گپ زن. یک جای درمان کوبیم. بابا من یک بیعقلی کردم. تو یک تا کردی من 1000 تا. چی بیعقلی کردی؟ نوربانو دختری اکای نجیب از برای من سرش در بالا موند. گناه رو تو کردی و دیگر کس در بالا موند. این خیلی نمی شود. در آیین ما سوختن هست اما سوزاندن نی. ما همین خیلی تربیه گرفته ایم. راست میگوید. به سردار زنگ زن و همش رو نقل کنم. او چه نمیروم به خودو نمیروم. چرا نمیروی؟ گناه کو کردی؟ از جزا میگریزی؟ فراموش نکن برادرت در محبس است. کنی پیش درو. ای او چه؟ راه گرد. چی خود رو قفا میکشی؟ هنر؟ نوربانو؟ چی کارتان است در اینجا؟ نوربانو یک چیز گفتن میخواهد. سلاح را که مانده است میدونیم. دادا به خدا با سوده به دانشگاه اکای یوسف رفتیم. برای دیدن او به من این سلاح را داد. یوسف داد؟ یوسف نبره امک یعقوب؟ بله پلیس مخفی هم گفت. با پدرت همکارم گفت. و تو گرفته در حال پنهان کردی. آفرین نوربانو. نوربانو سلطان هنوز با تو کارم تمام نشده است. الو؟ اکای نجیب من یوسف. اکا در مسئله سلاح با نوربانو من دادم. او گناهکار نیست. من با او دروغ گفتم. و اینجا آمده میتوانی که گپ زنیم. زود میایم اکا. یوسف برای با تو دروغ گفتنش اقرار کرد. دادا این وضعیت برای برادرم را از خونه اصلاحی برآوردن کافی است؟ وای یک فکر کنم. میشود. و فکرم میشود. خدا رو شکر. بیا نباشد رفته پسرم را گیریم. کی میداند پسرم آنجا در چه احوال باشد. بیا رفته میگیریم. بابا من با امنیت میروم به نزدی اکای نجیب. البته کاری امروز را به فردا نگذار. وقتی که نقل میکنی خیلی راحت میشوی. گناه در وجدان انسان بسته شده است. درباره باران نقل کن. نقل میکنم. درباره من نقل میکنی؟ باران؟ تو چی خیلی اینجا رو یافتی؟ چی خیلی که یافتم. بیا رفتیم با تو کار دارم. نبیرم رو شرط بنا بیرم نراس. بابا حریفی وسواسی با موسفه چی دست میبرم؟ راه گرد لعنتی میرویم. یوسف غیر از تو دیگر هیچ کس نمانده است که با من یاری کند. سخت من رو لعنتی. رفتیم پیش درا.
یوسف اگر بابا رویم یکو چیز شما تو رو زنده نمیمونم. یوسف به نزدیکیت اومدین؟ باید با مؤسسه اصلاحاتی میرفتیم نجیب. تو پیش از مؤسسه اصلاحاتی رفتن اول با بیمارخانه دیوانه ها درایم گفتیم. در درون یک دیوانه است که خود را سلطان پلموت می حسابد. احتیاط کنید. دادا مونت شوخی رو رفتیم دودارم رو گیریم. شما بیایید. نجیب بیا زنک. مرتب را بده. نه کلانش رو. خیر تا کجا رسیدیم؟ یعنی سیر کن و به هدف برس. نشانگیری خوب باید این همه را داند. خاطره قوی و مثل عقاب چشمان تیزبین داشته باشد. خیر جارا جان تو شیشته دوام ده، من در رو میکشایم. اوه سردارم خوش آمدید. مرحمت. گذر زنک. بیا گذرید. کنی خانم نوربانو شما هم گذرید. هیچ تو رو نفهمیدم نجیب. الپرین زنکم دودارم جانکم نجیب. لابه زنک. آخر آنها مثلی تویند. بله زنک. مگر این خیل میکنن نجیب. اصال بر این میشود کرده زنک. نمیکردم زنمون مثل بلبل جواب نمیداد. سردارم برای الپرین مشغولیت خوبی است. از او تیراندازی ماهری میبراید. البته میشود حضرت سلطان پلموت. ما با میرگن ها کار نداریم. دادا ما رو بخشیدید همین طور نه؟ ببخشید دادا التماس. نه اینقدر زود نه. مرافعه تمام شد. گناهتان معلوم شد. اکنون به شما همین خیل جزا میدیم. دیگر سکنوارده که در درونش کلمه سلاح دارد حل نمی کنید. حتی فیلم تصویریش را هم تماشا کرده نمی توانید. چه جزا بوده است؟ با خدا که ما را میترسونی. فهمانده نمیشد زنک. زندگی نشان میدهد. اما با شما چی شد؟ مان این را تو با نجیب باز زنگ زن. سهر زنگ زده به ما؟ بله. کارت شده. مرحمت گپ زنید. اپا شما شینید. تشکر. بیوشین. لبای. الو نجیب پسرم یاریده. چی شد امک یعقوب؟ یوسف نباید از تو رفتنی بود. یک نفر با نامی باران مجبور رو گرفته بود. پسرم یاریده. باران گفتی؟ مایلش امک یعقوب تو غمش رو مخور. من با تو خبر میدیم. مایلش پسرم. سردارم چرا خاطرتان پریشان شد؟ یک نفر با نام باران یوسف را مجبور برده است. یوسف آقا هم رو مگر بردند؟ شما کاردار نشوید. شاید این همون باران است که ما میجوییم. وگرنه یوسف را با باران چیکار است؟ سلاحی که الپرین به مکتب برده است از کجا آمده است؟ از حوله شما؟ کی در آنجا مانده است؟ نوربانو. خوب سلاح را به نوربانو کی داده است؟ به خدا سردارم من از این بیشتر چیزی نمیدانم. اینش را من گویم. یوسف شما به هر گپ همراه نشوید. سلاح را ممکن به یوسف باران داده است. بله. زنجیر تا باران میرسد و باز ادامه بیابد. چه عجایب. سلاح جنایت دو سیاستشناس مشهور در دست رفیق الپرین ما پیدا می شود. خدایا به چه روزها رسیدیم؟ بله اپا جان همینطور. سردارم اگر باران را پیدا کنیم البته یوسف را نجات میدیم. ما این جنایت را حتما میکشیم. حتما. چی میگویید سردارم؟ پس بیایید عمل میکنیم. میدان از دلیر است. بله.
حامیان فیلم در مرکز پرودوسری همصدا از ترکی به تاجیکی گردانیده شد.